تصور کن لباسی بپوشی که هیچ وقت کثیف نشه و توی زمستون روی یخ یا برف راه میری ولی اصلاً لیز نمیخوری. اینها تخیل نیست، اسم این رویکرد بایومیمیکریه. توی این ویدیو خیلی خلاصه با مثالهای واقعی توضیح میدم که بایومیمیکری دقیقاً چیه، چطور میشه ازش استفاده کرد و چرا یاد گرفتنش برای همه ما، از طراح تا مهندس گرفته و برای همه کسایی که میخوان دنیا رو جای بهتری برای زندگی کنن ضروریه. و در انتها خیلی شفاف به تفاوت بین بایومیمیکری، بیونیک و بیومورف میپردازیم، چیزی که به اشتباه یکی فرض میشه. بایومیمیکری از دو کلمه میاد. بایو یعنی زندگی یا طبیعت و میمیکری یعنی تقلید. یعنی الهام گرفتن هوشمندانه از طبیعت برای حل مشکلات انسان‌ها به صورت پایدار. طبیعت بدون زباله کار میکنه، انرژی هدر نمیره و کاملا پایداره. چیزی که امروز دنیا شدیداً بهش نیاز داره. طبیعت حدود 3.8 میلیارد سال فرصت داشته تا خودش رو بهینه کنه، در حالی که ما انسان‌ها فقط چند هزار ساله داریم طراحی میکنیم. پس چرا از این تجربه عظیم استفاده نکنیم؟ سوال: وقتی میخوایم از طبیعت الهام بگیریم، دقیقاً از کجا شروع میکنیم؟ از ظاهرش، مثلا از ظاهر یک گل، یا از ظاهر سطح یک برگ، یا از کاری که انجام میده، مثلا اینکه یک پرنده چطور پرواز میکنه، یا از سیستمی که توش قرار داره، مثل سیستم انتقال آب از ریشه تا برگ. بایومیمیکری الهام گرفتن از طبیعت رو به 3 سطح تقسیم میکنه. سطح اول تقلید از شکل. اینجا میپرسیم طبیعت چه شکلی داره که یک کار خاص رو انجام میده؟ مثلا گیاه بورداک چرا به لباس میچسبه؟ جواب توی شکل ظاهری سطح گیاهه که قلاب ماننده. و همین ایده امروز توی کیف، کفش و حتی فضانوردی استفاده میشه. یا مثلا مارمولک چطور بدون افتادن به سقف میچسبه؟ جواب توی میلیون ها موی ریز کف پاشه که نیروی واندروالز ایجاد میکنه. امروز همین ایده رو توی چسب‌های فوق قوی بدون مواد شیمیایی استفاده میکنن. این ساختارها میتونن کاربردهای خیلی زیادی داشته باشن. مثلا تصور کن دیگه هیچ وقت گوشید از دستت نیفته. سطح دوم، تقلید از فرآیند. اینجا میپرسیم طبیعت چطور کار میکنه. جغد با ساختار خاص پرهاش جریان هوا رو طوری مدیریت میکنه که تقریباً بی صدا پرواز میکنه. و همین منطق بعدها در توربین‌های بادی و پانتوگراف قطار شینکانسن برای کاهش نویز استفاده شد. سطح سوم، عمیق‌ترین سطح بایومیمیکریه. تقلید از سیستم‌ها. اینجا سوال اینه، طبیعت چطور یک سیستم هماهنگ و پایدار میسازه؟ پرنده‌ها و ماهی‌ها وقتی به صورت گروهی پرواز میکنن با هم برخورد نمیکنن. نه رهبر دارن، نه نقشه‌ای از پیش تعیین شده. هر عنصر فقط به چند قانون ساده واکنش نشون میده. اما نتیجه میشه یک سیستم هوشمند، هماهنگ و ایمن. همین منطق امروز توی طراحی پهپادهای گروهی، خودروهای خودران و سیستم‌های ترافیکی استفاده میشه. حالا میرسیم به مهمترین بخش. بایومیمیکری با بیونیک چه فرقی داره و چه چیزی اون رو از بایومورف متمایز میکنه؟ اگه تا اینجای ویدیو براتون جالب بود، ممنون میشم با لایک و کامنت من رو هم در جریان قرار بدید. توی کامنت ها بنویسید چه الگویی توی طبیعت همیشه براتون سوال بوده. مثلا برای خود من همیشه سوال بوده که گردبادها مسیر حرکتشون تصادفیه یا اینکه از یک الگوی مشخص پیروی میکنه. بیونیک با وجود اینکه در سطح اول و سطح دوم همپوشانی زیادی با بایومیمیکری داره، اما نوع نگاهش متفاوته. رویکردش بیشتر مهندسی و عملکرد محوره و سعی میکنه کپی‌های فنی دقیقی از طبیعت بسازه. تمایز واقعی این دو نگاه در سطح سوم، یعنی تقلید از سیستم‌ها مشهود میشه که کاملا وارد قلمرو بایومیمیکری میشین. جایی که الهام فقط از یک شکل یا مکانیزم نیست، بلکه از رفتار یک سیستم کامل میاد. مثل همین حرکت گروهی ماهی‌ها که بدون برخورد با مصرف بهینه انرژی جابجا میشن. یا یک مثال خیلی جالب، ساختمان ایستگیت در زیمبابوه بر اساس سیستم تهویه طبیعی لانه‌های موریانه طراحی شده و دماش رو بدون کولر یا بخاری متعادل نگه می‌داره. تفاوت بیومورف و بایومیمیکری رو میتونیم اینطوری بگیم. بیومورف فقط از شکل و فرم طبیعت الهام میگیره، مثل طراحی‌هایی که شبیه موجودات زنده به نظر میاد، بدون اینکه الزاماً منطق یا عملکرد طبیعت رو دنبال کنن. اما بایومیمیکری به دنبال یاد گرفتن از منطق، سازوکار و سیستم‌های طبیعته تا با اونها راه‌حل‌های کارآمدتر و پایدارتر برای مسائل انسانی بسازه. تا حالا 4 ویدیو از بایومیمیکری توی کانال گذاشتم. لینکشون توی دیسکریپشن میذارم، فیلم بالا هم ظاهر میشه، میتونید ببینید. دیدنشون کمک میکنه که مفهوم رو بهتر لمس کنید. مرسی که همراه من بودید. سابسکرایب کنید، زنگوله رو بزنید تا ویدیو جدید رو از دست ندید. طبیعت سال‌هاست منتظر ایده های شماست.